سیاه‌دانه رستنی شفابخش بوده در منطقه شرقی آسیا می‌روید و 2 سال عمر می‌بیند. این رستنی را هنوز از زمان فیلسوفان و دانشمندان بزرگ همچون هیپوکرات و ابوعلی ابن سینا به عنوان دوای 1001 درد اعتراف کرده بودند. اما قبل از این طول 1400 سال قبل رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیثی از مسلم بخاری در وصف سیاه‌دانه چنین فرمودند: سیاه‌دانه به جز مرگ به تمام درد دوا می‌بخشد. در آسیا با راه جنبش سرد از این رستنی روغن جدا می‌کنند که این روغن منبع حقیقی ماده‌های شفابخش میباشد و ترکیب بوی شفایی دارد. مزه این روغن تیز و تمچ است. تقریباً 60% ترکیب این روغن را کسلت‌های چربی از آن جمله کسلت لینولوی تشکیل می‌دهد که برای پس کردن قند خون، تبادلات گرمانی در بدن و به معیار درآوردن خونگردش مغز سر فایده دارد. ترکیب روغن سیاه‌دانه از ویتامین‌های A, E, C, D و گروه ویتامین‌های B, B1, B2, B6 بوی است که به کار مغز سر، انکشاف استخوان‌ها، کار موشک‌های دل و بدن و کار سیستم عصبی مرکزی و پریفری خیلی تأثیر خوب دارد. میکروالمنت‌های ترکیب این روغن همچون کلسی، کالی، مگنی، آهن، ناتری، سینک و سلن در یکجایگی به بهتر شدن فعالیت بدن یاری می‌رسانند. روغن سیاه‌دانه 5 نماد فیتوسترول دارد که در باقوت شدن مسئولیت بدن، ترشح گرمان‌ها، ترشح تلخه و پیشگیری انکشاف حجیره‌های سرطانی نقش مهم می‌بازد. درباره تأثیر شفابخش این محصول هنوز 1400 سال پیش سخن گفته شده بود، اما بعد انکشاف علم و تکنولوژی 15 دولت دنیا در یکجایگی به تحقیق فایده‌های این روغن پرداختند و نتیجه این تحقیقات نشان داد که این محصول عجایب و معجزه می‌باشد. استعمال روغن برای پیشگیری بیماری‌ها. در حالت‌های ضعیف‌شوی مسئولیت بدن و تست از گرفتار شدن به بیماری زکام یا التهاب راه‌های نفس به مقصد پیشگیری این روغن را استعمال کردن فایده آور است. برای کودکانی از 3 ساله بالا نیم قاشقچگی 1 بار در روز به همراه نوشاکی گرم داده شود. بهتر است شب استعمال شود. مدت توبت 4 هفته، سپس 4 هفته توبت را منع کرده دوباره به همین مدت تکرار کرده می‌توانید. کلانسالان میتوانند 1 قاشقچگی 2 بار در روز استعمال کنند. میتوان روغن را به نوشاکی، خوراک یا سالادها علاوه کرد. مدت تبابت 2 ماه است. معالجه بیماری‌های سرطانی. روغن سیاه‌دانه به تنهایی بیماری سرطان را شفا نمیبخشد، اما میتوان آن را در یکجایگی با دیگر داروها استعمال کرد. فیتوسترول ترکیب این روغن که تیموخینان نام دارد، رشد و انکشاف حجیره‌های سرطانی را پس کرده، DNK این حجیره‌ها را ویران می‌کند و نمی‌گذارد که به حجیره‌های نو تقسیم شوند. این روغن را با همراهی آب پیاز 1 به 1 آمیخته کرده، 1 قاشقی در 1 روز 3 مرتبه نیم ساعت پیش از خوراک استعمال کنید. مدت تبابت نه کم از 1 ماه. همچنین به پوست منطقه سرطان داشتن مالیدن ممکن است. معالجه پروستات و بیزوریاتی مردانه. روغن سیاه‌دانه از فیتوگرمان‌ها بوی است که روند اسپرماتوژنز را در تخم‌های مردانی که از بیزوریاتی رنج می‌برند افزایش می‌دهد. روغن را 3 بار در روز قبل از خوراک یا در وقت خوراک به مدت 2 ماه استعمال کنید. همچنین این روغن به برطرف کردن التهاب غدود پروستات یاری رسانده قوه جنسی را زیاد می‌کند. معالجه گمرای. برای معالجه این بیماری بجز از استعمال روغن اینچنین میتوانید از تمپون استفاده برید. یعنی تمپون درست کرده به روغن سیاه‌دانه آغشته میکنید و به منطقه مقعد میگذارید. اینچنین میتوانید کرم تیار کنید. یعنی در اسکواراتکا دانه‌های سیاه‌دانه را تا وقتی که بوی آن برآمده است سرخ کنید. سپس آن را گرفته خاکه میکنید و با روغن سیاه‌دانه به مقدار 1 به 1 یکجا کرده کرم تیار میکنید. این کرم را 2 بار در روز به ناحیه مقعد میمالید. پس از مدت سبکشوی و گمشوی گیره‌های گمرویدالی را میبینید. معالجه بیماری‌های زنانه. در برابر استعمال روغن سیاه‌دانه در حالت‌های التهاب بچه‌دان یا مهبل میتوانید از تمپون آغشته به روغن استفاده برید. تمپون را شب‌ها پس از عمل گیگینی به ناحیه مهبل گذارید. این تمپون ها برای رهایی از بیماری های تریخامنت، سرایت های استرپتوکوکی، استافیلوکوکی یاری می‌دهد. اینچنین برای گم کردن درد میان و شکم در سیکل ماهانه استعمال می شود. باید قید کرد که به خاطر خصوصیت های آنتی باکتریالی داشتنش در حالت های سلفا به شکل سیراب و داروی بلغمران و اینچنین در وقت زکام استعمال می شود. روغن سیاه‌دانه را در ساحه کسمتولوژی و کولینری نیز وسیع استفاده می‌برند.
در کسمتولوژی به عنوان ملایم کننده پوست گم کردن آژانگ‌های روی، از بین بردن پسوریاز و اکنو استفاده می شود. همچنین برای بقوت کردن موی سر به شکل شامپون و صابون‌ها استحصال می شود. ضد نشانداد: روغن سیاه‌دانه اگر به مقدار زیادتر از آنچه که توصیه داده شده است استعمال شود، شاید برای ریاکسیون‌های آلرژیکی دچار شود. در حالت‌های به مقدار زیاد روغن را برای مالیدن باعث خشکی پوستی روی می‌گردد. 1-2 قطره آن کفایه است. همچنین به کودکان زیر 3 سال، زنان حامله‌دار، کسانی که به بیماری‌های مزمن مثل گاستریت، یازوه معده و روده 12 انگشته گرفتارند، چنین به کسانی که بدنشان ریاکسیون با قوت آلرژیکی دارد توصیه داده نمی‌شود. برای صفت تازه محصول را دسترس کردن می توانید به رقم‌های در اکران نشان داده شده زنگ زنید.